درود بیننده ارجمند، عبدالله اشرف هستم. در خدمت شما. ساعت در شهر پراگ اداره مرکزی رادیو آزادی 10 و در شهر دوشنبه 1 است. تا شروع برنامه اخبار رادیو آزادی کمتر از 3 ساعت دیگر باقی میماند. حالا اینجا میخواهم فشرده مهمترین اخبار روز را به سهم شما برسانم. با تفصیلات این و خبرهای دیگر شما را در نشر مفصل برنامه اخبار آزادی آشنا خواهم کرد. و نخست شروع کنیم از آن که در مرکز شهر دوشنبه طرفخانه ترکی چتروستا که در کوچه میرزا ترسنزاده 4 جایگیر است آتش گرفت. حادثه بعد ساعت‌های 11 روز 12 اکتبر رخ داد. خبرنگار رادیو آزادی از جای حادثه با تکیه به معلومات مقامات انتظامی میگوید هیچ کسی در آن آسیب ندیده است. فعلا سبب سوختار مشخص نیست، تنها تخمین می شود که شاید هواکشی آشخانه از کار برآمد و باعث سوختار شد. امیدوارم که تا آغاز برنامه در این باره گزارش مفصل پیشکش شما میکنیم. سپس درباره اعتراض مشتریان در نزد اداره مرکزی اطلاع میدهیم. مبلغی به این بانک باور کردهشان را نمیتوانند بازپس بگیرند. بانک در این اواخر 200 سامانی از امانت مشتریانشان را توسط بانکمت‌ها پرداخت میکرد، اما حالا پرداخت همین 200 سامانی هم قطع شده است. کی بحرانی تاجیک صادرات بانک پایان می‌یابد و چرا پرداخت پول دوباره قطع شد؟ منتظر باشید. در نشر مفصل برنامه مسئولین خود بانک و مشتریان در این باره اظهار نظر خواهند کرد. بینندگان گرامی، امروز در برنامه همچنان صحبت داریم با عبدالله رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی افغانستان. او برای شرکت در نشست رهبران حکومت‌های کشورهای عضو همکاری‌های شانگهای در شهر دوشنبه قرار دارد. همکارمان میرزانبی خالقزاد در دوشنبه با عبدالله صحبت ویژه و روبرویی داشت. می‌خواهید اوضاع افغانستان امروزه را از زبان رئیس حکومت این کشور بشنوید؟ پس صحبتی ما را که در برنامه اخبار آزادی پخش می شود تماشا کنید. بیننده گرامی، امروز 12 اکتبر زادروز شاعر توانا و خبرنگار رادیوی آزادی شادروان اسکندر خطانی است. اگر عمر وفا میکرد او امروز به سن 64 سالگی می رسید، اما 18 سال قبل او در اتاق زیستش در مسکو بی‌رحمانه کشته شد. پیوندان، همکاران و همدیاران از اسکندر خطلانی چه خاطره های دارند؟ برنامه اخبار آزادی را تماشا کنید، در این باره برایتان خواهم گفت. در ادامه برنامه همچنان گزارش داریم از جریان تقدیم 147,000 کتاب انگلیسی به کتابخانه ها و مکتب های تاجیکستان. این کتاب ها را سفارت ایالات متحده آمریکا در دایره یک طرح ویژه به خوانندگان تاجیک تقدیم می کند. همکاران ما جریان سپردن کتاب ها را امروز در ناحیه حصار نظاره می کنند. منتظر باشید، در نشر مفصل برنامه در این باره برایتان گزارش می دهیم. در برنامه همچنان خبر و گزارش های جالب دیگر هم داریم. همه گزارش های ما در وبسایت رادیو آزادی www.azadi.org و در شبکه های اجتماعی فیسبوک، اتنکلاسنیکی و توییتر دسترسند. شما می توانید نظر و اندیشه های خود را زیر مطلب های ما بیان کنید. بیننده ارجمند، تا کمتر از 3 ساعت دیگر شما را در پخش زنده برنامه اخبار آزادی انتظاریم. ما را همراهی کنید و از تازه ترین تحولات تاجیکستان و جهان آگاه شوید.